فؤاد پسرم، ببین کی اومده. ببین دیگه، کارن اومده ببینتت. چطوری فؤاد؟ من کارنم. دلنواز. نه فؤاد، من کارنم. تو چشمام نگاه کن. دلنواز، این چشم خیلی قشنگه، خیلی عمیقه. آدم دلش میخواد توش غرق بشه. میخوام غرق بشم. دلنواز کیه؟ کیو داری میگی؟ داری چی میگی؟ دلنواز جونم منه. کسی مثل دلنواز نیست. کسی مثل دلنواز نیست. من دلنواز رو میخوام. کسی مثل دلنواز نیست. کسی مثل دلنواز نیست. من نمیتونم کمکتون کنم. نه دخترم، من درمان فؤاد نیستم خاله. یه بار ببینش، بعد دوباره باهاش حرف بزن. الان یکی دیگه تو دل اونه. نه دخترم، به جز تو کسی تو دلش نیست. اون به خاطر تو دیوونه شده، به این حال افتاده که میبینی. پس چرا از دیدن من خوشحال نشد؟ چرا تو چشماش زندگی نیست خاله؟ ببین دخترم، توی دل اون دختر دیگه‌ای هیچ دختر دیگه‌ای به جز تو نیست. فقط تویی دخترم. مامان. مامان. چی شده پسرم؟ بگو عزیزم. سرم خیلی درد میکنه مامان، خیلی خستم. دراز بکش پسرم. خسته شدم، انقدر دراز کشیدم مامان، خسته شدم. حتما دلنواز منتظرم. من باید برم خونه. دکتر بهت دارو داده. آروم دراز بکش عزیزم. نه. کی باهاتونه؟ کارن. کارن؟ تو خوبی؟ من حالم خوبه. باشه، خوبه کارن. ولی دلنواز خوب نیست. آواز